Hello everyone and welcome to lesson 6 of 504 essential words in English. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه و به درس ششم از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی خوش اومدید. با من همراه باشید تا امروز هم 12 تا کلمه دیگه و کاربردشون رو یاد بگیریم. So, let's get started. کلمه اول امروز approach. خب همونطور که دارید میشنوید ای اول به شکل شوا تلفظ میشه approach و استرس روی پی هست. در واقع اینجا که ما دابل پی داریم دومین پ و ر کنار هم تلفظ میشه و از اونجا ما محکم تر میگیم approach. Okay, it means come near or nearer to. Approach یک معنیش که در واقع اینجا به کار رفته as a verb یعنی نزدیک شدن یا نزدیکتر شدن. اما ما approach رو با معنی‌های دیگه هم داریم و یکی از معنی‌های approach اگر که noun باشه به عنوان اسم به کار بره به معنی روی کرد و روش هم هست. method, way, what is your approach in teaching؟ مثلا روش شما در تدریس چی هست؟ اما اینجا ما verb فرمش رو می‌خوایم به معنی come near or nearer. Example A actually. The lawyers in the trial were often asked to approach the bench. یعنی trial به معنی دادگاه، محل محاکمه، محکمه هست و lawyers هم که میدونید وکیل. این جمله باز مجهوله و ما اینو معلوم در فارسی معنیش میکنیم. were asked جمله مجهول هست، ما معلوم معنیش میکنیم. یعنی میگیم که در دادگاه بارها از وکلا خواسته شد که به جایگاه نزدیک شوند. کلمه بنچ به معنی نیمکت هست اما در این مثال معنی جایگاه میده، اون قسمتی که میان و حرفاشون رو میزنن و حالا شهادت میدن و غیره. پس در دادگاه بارها از وکلا خواسته شد تا به جایگاه نزدیک شوند. approach the bench. Example B. Her beau kissed Sylvia when he approached her. خب beau رو در جلسه پیش داشتیم، گفتیم به معنی خواستگار میشد و اینجا خب ما جملمون با her beau شروع شده، با صفت ملکی شروع شده، ما مرجعش رو نمیدونیم این her کی هست، بعدش اومده سیلویا. پس بهتره که ما حالا این سیلویا رو تو اون قسمت معنی کنیم، یعنی بگیم که خواستگار، البته برو بگیم خواستگار نامزد، نه حالا معشوقه، خواستگار نامزد، هرچی که اسمشو میذاریم. خواستگار سیلویا وقتی که به او نزدیک شد او را بوسید. خب جمله‌مونو اگر میخواستیم کلمه به کلمه معنی کنیم بعد میگفتیم خواستگار سیلویا وقتی که او به او یعنی به سیلویا نزدیک شد او را بوسید، که حالا ما اینجوری گفتیم دیگه، خواستگار سیلویا زمانی که به او نزدیک شد او را بوسید. Example C. Ben approached the burden of getting a job with a new spirit. Spirit به معنی روحیه است، روحیه جدید. اینجا یعنی بن بار بردن رو داشتیم جلسه قبل، بار گرفتن یک شغل جدید رو با روحیه جدیدی، با روحیه تازه‌ای پذیرفت. ما approach رو دیگه در واقع اینجا نزدیک شدن معنی نکردیم، میگیم پذیرفتن. یعنی حالا میتونیم در واقع بهتون گفتم چندین بار گفتم هر کلمه ممکنه که بر اساس کانتکستی که توش میاد یه کمی ما اینو تعبیر و تفسیر کنیم، معنیشو بگردونیم تا به زبان ما قشنگ به گوش برسه. پس شد بن بار گرفتن یک شغل رو با روحیه جدید پذیرفت. The second word, detect. خب میبینید که ای اول با صدای ای خونده میشه، ای کوتاه هست و استرس روی ت هست. detect اگر یادتون باشه دیتکتیو داشتیم یا تو بعضی از این فیلم های پلیسی دیدین، دیتکتیو میشه کاراگاه، کارش چیه؟ دیتکت میکنه. find out, discover به معنی پی بردن، کشف کردن، دریافتن، فهمیدن و همه اینها معنی میده. It is a verb of course.
Sam Spade detected that the important papers had vanished. خب Sam Spade is the name of a person. یعنی Sam Spade اینجا دیتکت و معنی فهمیدن، حالا پی بردن هم میتونیم بگیم فهمیدن، understood. Sam Spade فهمید، دریافت که اوراق یا برگه ها یا کاغذ های مهم ناپدید شدند. The second example. From her voice, it was easy to detect that Ellen was frightened. خب اینجا دوباره ما اول جمله her رو داریم. باید بدونیم این her به کی برمیگرده. اسم الن آخر جمله اومده. بهتر هست که ما این رو اول معنی کنیم تا جملهمون ابهام‌آمیز نباشه. پس بگیم که از صدای الن from her voice، نگیم از صداش معلوم بود که الن ترسیده، این یه کمی خوب نیست. بگیم که از صدای الن به راحتی میشد فهمید it was easy to detect، به راحتی میشد فهمید که او ترسیده. And the next example. We detected from the messy room that a large group of people had assembled there. یعنی از اتاق به هم ریخته و شلوغ، در هم ریخته مسی، از اتاق به هم ریخته ما فهمیدیم که گروه بزرگی از مردم اونجا جمع شده بودند. دقت کنید had assembled, it is past perfect، جمع شده بودند. The next word is defect. خب استرسش اولش هست و اینجا ای داره با صدای بلند تلفظ میشه. defect. البته من این کلمه رو در دیکشنری های مختلف دیدم. در دیکشنری مکمیلان دیدم، لانگمن دیدم، آکسفورد دیدم. توی یکی از این دیکشنری ها ما دیفکت هم داشتیم، یک تلفظش، ولی در اکثریت اونها به شکل دیفکت این رو تلفظ میکردن. It's a noun. It means fault. That which is wrong. Fault یعنی اشکال، عیب، نقص. و تو این عبارت that which is wrong یعنی اون چیزی که غلطه، درست نیست. مثال اول. My Chevrolet was sent back to the factory because of a steering defect. My Chevrolet، چه ماشین خوبی هم است. همونی که ما بهش میگیم شورلت یا هرچی، این تی آخر تلفظ نمیشه در انگلیسی. My Chevrolet. و دقت کنید که CH رو داریم ش میخونیم. من حالا خیلی در مورد ماشین سر در نمیارم. فکر کنم با این حساب طبق تلفظی که داریم میکنیم شاید شفرولت کلمه فرانسوی هست که توش CH رو ما داریم با صدای ش میخونیم و ET آخرش رو هم A میخونیم، میکشیم. معمولا این قاعده رو داریم. My Chevrolet was sent back to the factory. خب میگه شورلت من به کارخانه فرستاده شد. Sent back to the factory. چرا؟ Because of a steering defect. به خاطر یک نقص فرمان. اگر درس قبلی ما رو دیده باشید ما همه قسمت‌های ماشین رو در یک درسی گفتیم. حتما برگردید ببینید، درس جالبی است. Example B. His theory of the formation of our world was filled with defects. خب theory میشد نظریه، تو فارسی همون تئوری هم میگیم. تئوری او درباره شکلگیری جهان، حالا جهان ما گفته، خب قطعا ما در مورد جهان کس دیگه که حرف نمیزنیم. نظریه یا تئوری او در مورد شکلگیری جهان پر از نقص بود، پر از عیب بود. Was filled with رو میتونستیم به جای filled with بگیم was full of defects. حالا اینجا میگه پر شده بود از نقص یا حالا نقیص، عیب، یعنی نظریه کاملی نبود، کلی توش ایراد داشت. And the third example. The villain was caught because his plan had many defects. خب ویلن رو ما به معنی شرور معنی کردیم. تو فیلم‌های دیزنی هم گفتم این خیلی به معنی شرور به کار میره، اما اینجا منظور شاید اون تبهکار یا اون مجرم باشه. میگه که اون مجرم یا تبهکار دستگیر شد. He was caught. بازم جمله پسیف هست، مجهول هست. دستگیر شد برای اینکه نقشش پر از نقص بود، کلی عیب داشت، کلی سوتی داده بود و پلیس تونست اونو دستگیر کنه. تخت در پاک میکنم با 3 کلمه دیگه. Word number 4. Employee.
خب همطور که میبینید استرس روی قسمت آخرش هست، روی اون ای آخری که میگم. این کلمه از فعل employ گرفته شده به معنی استخدام کردن، به کار گرفتن، و یه اسم دیگه هم از این فعل داریم employer، کسی که استخدام میکنه، یعنی کارفرما. So employee is a person who works for pay، کسی که برای دستمزد کار میکنه. البته توجه کنید این کسی worker نیست، کارگر نیست. An employee works in an office. پس employee با کارگر فرق داره. ما کارمند داریم که حالا در دفتری، شرکتی، جایی کار میکنه، و کارگر داریم که بیشتر کار فیزیکی و دستی انجام میده. The employees went on strike for higher wages. یعنی کارمندان برای دستمزد بیشتر اعتصاب کردن. خب ما اینجا یک کالوکیشن داریم went on a strike، در واقع go on strike بوده که این رو در کالوکیشن های فعل go داشتیم. go on a strike یعنی اعتصاب کردن. The second example, my boss had to fire many employees when meat became scarce. یعنی رئیسم مجبور شد کارمندان زیادی رو اخراج کنه. fire اینجا به معنی اخراج کردن هست. to fire someone یعنی کسی رو اخراج کردن از کار. when meat became scarce وقتی که گوشت نایاب شد. پس رئیسم مجبور شد کارمندان زیادی رو اخراج کنه زمانی که گوشت نایاب یا کمیاب شد. scarce. Example C. Joey wanted to go into the business for himself and stopped being an employee. یعنی جویی میخواست که کار خودش رو راه بندازه، میخواست وارد کار خودش بشه و از کارمند بودن دست برداره. Go into the business for himself. کل این عبارت یعنی میخواست کار خودش رو شروع کنه، میخواست به قول معروف چی باشه؟ آقای خودش باشه، برای خودش کار کنه. The next word is neglect. خب استرسش روی قسمت اول هست. Neglect means to give too little care or attention to something or someone. به معنی طبق این مفهوم اگر بخوایم بریم جلو، این میگه که توجه خیلی کمی به کسی یا چیزی کردن. اما ما میتونیم بگیم غفلت کردن، نادیده گرفتن، کم توجهی یا بی توجهی کردن. همه این مفاهیم رو میتونیم برای neglect به کار ببریم. The senator neglected to make his annual report to Congress. یعنی سناتور از ارائه گزارش سالیانه از ارائه گزارش سالیانه به کنگره غفلت کرد. Example B. Bob's car got dirty when he neglected to keep it polished. خب ما این تیکه when رو اول معنی کنیم. یعنی زمانی که باب از پولیش کردن یا براق نگه داشتن ماشینش غفلت کرد، خب قطعا معلومه چی شد دیگه. His car got dirty. ماشینش کثیف شد. کلمه polished رو اینجا داریم. تو فارسی هم شاید شنیده باشید میگن ماشین رو پولیش میکنن، یعنی براقش میکنن، برق میندازنش دیگه. پس polish از انگلیسی در واقع اومده. The next example. It is essential that you do not neglect your homework. Essential اسم کتابمون هست 504 essential words. Essential یعنی لازم، ضروریه. لازمه که، ضروریه که از تکالیفت غفلت نکنی یا به تکالیفت بی‌توجهی نکنی. حواست باشه که انجامشون بدی. Word number 6. Deceive. The stress is on C. Deceive is on C sound as you see. ای اول به شکل ای کوتاه تلفظ میشه، اون ای آی دوم به شکل ای بلند تلفظ میشه. دوستان اینجا میخوام قبل از اینکه حالا وارد بحث معنی بشم یک نکته اسپلینگ رو یادآوری کنم، چون مطمئنم که در درس قبل گفتم بهتون. در کلمه deceive ما ای آی داریم. میام جلوتر تو معنیش believe رو داریم، آی ای داریم. خیلیاتون مشکل دارین که زمانی که میدونید کلمه توش ای و آی هست، نمیدونید آی اول میاد یا ای اول میاد، چیکار کنیم؟ یه قاعده خیلی مشخص داره، راحت حفظش کنید. I before E except after C. این جمله رو من از بچگی حفظ کردم. یعنی I قبل از E میاد، مثل کلمه believe میبینید I E داریم، یا توی friend مثلا I E داریم.
پس I همیشه قبل از ای میاد except after C. هر جا C داشتیم و بعدش این دوتا حرف بود اونجا برعکس میشه و ای آی میشه. خیلی راحت شما میتونید این اسپلینگ رو یاد بگیرید. خب حالا برگردیم به deceive. It means make somebody believe as true something that is false or mislead. یعنی این که باعث بشیم یه نفری SBO که میدونید دیگه somebody، اگه SO میذاشتم حالا someone or somebody، یعنی باعث بشیم یه کسی باور کنه که چیزی درسته در حالی که درست نیست. خب همچین چیزی یعنی چی؟ یعنی فریب دادن. فریب دادن. البته باز معنی‌های مختلف داره و یک معنی قدیمی تر deceive به معنی خیانت کردن هم بوده که ممکنه استفاده بشه. یا mislead هم یعنی گمراه کردن، همون فریب دادن هست. Atlas was deceived about the burden he had to carry. یعنی اطلس اسم شخصه، اسم شخصی اینجا. اطلس در مورد باری که مجبور بود یا قرار بود حمل کنه فریب داده شد. بهش راست نگفته بودن چه مقدار باره مثلا. B. Virginia cried when she learned that her best friend had deceived her. یعنی ویرجینیا گریه کرد وقتی که فهمید. اینجا ما کلمه learn، فعل learn رو به معنی یاد گرفتن استفاده نمی کنیم. در واقع بهتر بگیم که when she understood. خب پس میگیم ویرجینیا گریه کرد زمانی که فهمید که بهترین دوست صمیمیش بهش خیانت کرده. میتونیم اینجا دیسیو رو با عنوان خیانت به کار ببریم یا اونو فریب داده، فرقی نمیکنه، هر دوتا تو این جمله معنی میده. The third example. The villain deceived Chief White Cloud by pretending to be his friend. خب villain رو چندین بار داشتیم دیگه. اون فرد تبهکار، مجرم، شرور. Chief White Cloud. خب White Cloud که حالا اسمشه یا فامیلیشه. Chief به معنی کلانتر هم به کار میره دیگه، Chief. پس حالا احتمالاً ما اینجا کلانتر رو در نظرش بگیریم. یعنی تبهکار کلانتر White Cloud رو با تظاهر به این که با اون دوسته یا دوستش هست فریب داد، گمراهش کرد. By pretending یعنی با تظاهر کردن، با وانمود کردن به این موضوع. خب دفتر پاک میکنم و 3 کلمه دیگه داریم، زود برم کنم. کلمه 7 undoubtedly. خب undoubtedly میبینیم که یه بی اینجا داریم و تلفظ نمیشه. در واقع این کلمه از بیس doubt اومده. doubt to have doubt به معنی شک و تردید هست. undoubtedly در واقع یعنی certainly beyond doubt. certainly یعنی قطعاً، مسلماً، بی شک، بدون شک. پیشوند پیشوندی بود که منفی میکرد. undoubtedly. خب مثال اول. Ray's team undoubtedly had the best debaters in our county. یعنی تیم ری، حالا ری یه شخصی هست که ممکنه میخواد پرزیدنت بشه، نمیدونم شهردار بشه یا حالا هر کاری که میخواد انجام بده. تیم ری یا گروه ری بیشک بهترین مناظره کنندگان رو در منطقه ما دارن. کانتی یعنی اون منطقه، حالا بخش‌های کوچکتری که در ایالات مختلف آمریکا هست با عنوان کانتی میشناسن. Example B. The pilgrims undoubtedly assembled to travel to Rome together. خب pilgrim به معنی زائر هست، کسی که میره برای زیارت یک مکان مقدس. The pilgrim. و خود اون عمل زیارت هم بهش میگن pilgrimage. مثلا حج، the pilgrimage. خب the pilgrims یعنی زائران بیشک گرد هم آمدند، جمع شدند تا با هم به روم سفر کنن. خب احتمالا اینجا زائران واتیکان رو داره میگه دیگه قطعا. Example C. If she didn't want to get into an argument, Valerie would have followed the majority undoubtedly. خب جمله conditional type 2 هست. unreal conditional. میگه که اگر والری، خب ما توی if clauseمون she داریم اما اسم رو بعد آوردیم و بهتره که در فارسی اون اسم اول بگیم دیگه.
اگر والری نمیخواست وارد بحث بشه بیشک از اکثریت پیروی میکرد، تبعیت میکرد. یعنی اینکه پس میخواست وارد بحث بشه و از اکثریت پیروی نکرده. پس اگر والری نمیخواست وارد بحث بشه بیشک از اکثریت پیروی میکرد یا نظر اکثریت رو دنبال میکرد. Next word, popular. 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 خب popular استرسش روی P هست و AR آخرش هم که طبق معمول شوا میخونیم. It means liked by most people, liked by many people. Popular کلمه‌ای هست که خیلی‌ها با famous تو معنی اشتباه میکنن. Famous یعنی مشهور، یعنی همه میشناسنش. Popular یعنی محبوب، یعنی همه دوستش دارن، خیلی‌ها دوستش دارن. ممکنه یه آدمی مشهور باشه ولی به بدی، یعنی که محبوب آدما نباشه. خب پس تفاوت محبوب و مشهور رو تو ذهنتون داشته باشید. Example 1. The Beatles wrote many popular songs. خب The Beatles، گروه بیتل ها یکی از گروه های موسیقی قدیمی بودن. The Beatles wrote many popular songs، یعنی گروه بیتل ها شعرهای محبوب زیادی نوشتن. اینو حواستون باشه که مشهور معنی نکنید. Example B. At one time mini skirts were very popular. Were very، تلفظ W و V رو هم دقت کنید. At one time mini skirts were very popular. At one time یعنی زمانی، روزگاری، دامنای کوتاه خیلی محبوب بودن، خیلی پرطرفدار بودن. چیزی که محبوبه و مردم دوستش دارن پرطرفدار هم میتونیم بگیم. Example C. Popular people often find it hard to evade their many friends. یعنی آدمای محبوب اغلب این رو سخت میبینن که دوری کنن، اجتناب کنن از دوستان زیادشون. حالا جمله رو باید بهتر معنیش کنیم، قشنگتر معنی کنیم. مفهومش اینه کسی که محبوبه، خب خیلی دوست دارن که باهاش دوست باشن و اون طرف نمیتونه از زیر بار تمام این دوستا شونه خالی کنه و بهشون نه بگه. پس آدمهای محبوب اغلب نمیتوانن از داشتن دوستان زیاد شانه خالی کنن. میتونیم اینجوری معنیش کنیم. Next word is thorough. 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 خب این آخرش رو اولا که میتونیم شوا بخونیم، ممکن هم هست تو بعضی از دیکشنری ها به شکل اون O و U ببینید، مثل این doubtedly. Thorough ممکنه ببینید یا thorough. این علامتی که شبیه حالا یک بیزی هست و یک خط وسطش داره صدای TH رو نشون میده. THی که صدا شبیه سه نقطه است. Thorough. خب باز کلمه thorough، ما چند تا کلمه داریم شبیه همن. thought داریم، thorough داریم، through داریم، خیلی اینا نزدیک همن. کلمه thorough ما قبل از R یه O داریم. خب thorough it means being all that is needed or complete. thorough به معنی کامل، تمام و کمال هست. The police made a thorough search of the house after the crime had been reported. یعنی بعد از اینکه اون جنایت گزارش شد، پلیس بازرسی کاملی از خونه کرد، یا میتونیم بگیم خونه رو کاملا بازرسی کرد. البته کلمه کاملا قید میشه و به شکل thoroughly داریم. اونجوری بعد میگفتیم the police searched the house thoroughly. اون هم درست هست. Example B. My science teacher praised Sandy for doing a thorough job of cleaning the lab. معلم علوم من سندی رو تشویق کرد، تشویق کرد for doing a thorough job of cleaning the lab. برای انجام کار تمیز کردن کامل lab is laboratory، آزمایشگاه. پس معلم علوم من سندی رو به خاطر تمیزکاری کامل آزمایشگاه تشویق کرد. And the third example. Mom decided to spend the day on giving the basement a thorough cleaning. خب اول از همه در این جمله من آن رو براتون با قرمز نوشتم. توجه کنید در کتاب این نوشته شده. این اشکال هست، حالا اشکال چاپی ممکنه باشه که از ادیت در رفته ندید، به چشم نیومده. فعل spend به معنی گذراندن، صرف کردن هست. Spend we can say spend time, spend money. خب ما یا وقت رو چیزی میذاریم، وقت صرف چیزی میکنیم، یا پول خرج چیزی میکنیم. و یادتون باشه که prepositionی که با spend به کار میره حتما و حتما و حتما آن هست.
این نداریم. پس باید بگیم spend the day on something. خب یعنی تمام روز رو صرف یه کاری کردن. حالا معنی جمله میگه که مادرم یا حالا مادر تصمیم گرفت که تمام روز رو صرف تمیز کردن کامل زیرزمین کنه. basement میشه زیرزمین. مادر تصمیم گرفت تمام روز رو صرف تمیز کردن کامل زیرزمین کنه. تخت رو پاک میکنم و با 3 کلمه آخر خیلی زود برمیگردم. کلمه دهم client. خب استرس رو قسمت اول هست و میبینید که بعد از سی کانسوننت داریم و با صدای که خونده میشه. Client is a person for whom a lawyer acts or a customer. Client به معنی مشتری هست و مشتری یه وکیل کیه؟ میشه موکلش دیگه. پس هم معنی موکل میده هم معنی مشتری. The lawyer told her client that she could predict the outcome of his trial. یعنی وکیل به موکلش گفت که میتونه پیش بینی کنه نتیجه دادگاه رو. outcome به معنی result، نتیجه هست. مثال بعدی. My uncle tried to get General Motors to be a client of his company. یعنی عموی من سعی کرد جنرال موتورز رو مجبور کنه، وادار کنه که مشتری شرکت اون بشن. And the third example, if this restaurant doesn't improve its service, all the clients will vanish. یعنی اگه این رستوران خدماتش رو بهبود نبخشه، خدماتش رو بهتر نکنه، همه مشتریاش ناپدید میشن. Next word is comprehensive. استرس روی H هست یا صدای ه. comprehensive. Including much or covering something completely. comprehensive به معنی جامع و فراگیر. یه جورایی معنی همون کامل میده. کامل و جامع و فراگیر. Look at the first example. After a comprehensive exam, my doctor said I was in good condition. Exam means examination. یعنی بعد از یک معاینه جامع پزشکم به من گفت که من تو وضعیت خوبی هستم، وضعیت سلامتی خوبی دارم. Next example. The engineer gave our house a thorough, comprehensive checkup before my father bought it. Thorough, comprehensive. اینجا 2 صفتی آورده که یه جورایی معنی همدیگر رو در واقع یه جورایی میتونیم سینونیم بگیم هستن یا معنی همدیگر رو دیگه با تأکید کامل میکنن. یعنی قبل از اینکه پدرم خونه رو بخره ما داریم تیکه دوم جمله رو اول معنی میکنیم. Before my father bought it. It means our house. قبل از اینکه پدرم خونه رو بخره مهندس بررسی جامع و کامل و جامعی از خونه کرد. یعنی خونه رو کاملا مورد بررسی قرار داد که ببینه عیبی داره یا نه. چکاپ هم که همون بررسی و معاینه کردن و وارسی هست. Example C. Mrs. Silver wanted us to do a comprehensive study of Edgar Allan Poe. خب میدونید که ادگار آلن پو یک نویسنده مشهور هست، رمان‌های زیادی نوشته. خانم سیلور، حالا احتمالا معلمشون بوده، معلم ادبیاتشون حتما بوده. خانم سیلور از ما خواست که مطالعه جامعی در مورد ادگار آلن پو انجام بدیم. استادی اینجا به معنی مطالعه هست، دیگه درس خوندن معنیش نمی کنیم. And the last word for today's lesson, defraud. خب کلمه defraud این ایو رو ما با صدای آی کشیده میخونیم. 2 نقطه علامت کشش بود و ای اول هم با صدای ای کوتاه. defraud. It means to take money, rights, etc. away by cheating. یعنی گرفتن پول و حقوق و etc. etc stands for etc. و غیره. گرفتن پول و حقوق و هر چی که فکرشو بکنید با تقلب، یعنی از راه درست به دست نیاد. خب پس یعنی چی؟ دیفراد میشه کلاهبرداری کردن. My aunt saved thousands of dollars by defrauding the government. عمم یا خالم $1000 با کلاهبرداری از دولت
پسنداز کرد. چه روش برای خوبی بر پسنداز بوده. Example B. If we could eliminate losses from people who defraud the government, tax rates could be lowered. باز اینجا ما conditional type 2 داریم. اگر میتونستیم اینجوری میشد، پس نتونستیم و نشده. اگر میتوانستیم ضررهای، خسارتهای ناشی از کلاهبرداری مردم از دولت رو حذف کنیم، میتونست نرخ مالیات ها کاهش داده بشه. ولی ما نمیتونیم این در واقع خسارت های ناشی از کلاهبرداری مردم نمیتونیم حذف کنیم. پس نرخ ریت تکس، ریت به معنی نرخ است، نرخ مالیات بالا میمونه و پایین نمیاد. And the last example. By defrauding his friend, Dexter ruined a family tradition of honesty. Honesty به معنی صداقت، درستکاری هست. یعنی دکستر با کلاهبرداری از دوستش سنت خانوادگی صداقت و درستکاری رو کلا نابود کرد، از بیخ و بن برکند. این هم از کلمات و مثالهای امروز. رسیدیم به بخش words in use. عنوان متن امروزمون هست The health of your car. The newest approach to automobile repair is the clinic, a place where car doctors go over an automobile in an attempt to detect defects. Since the clinic does no repairs, its employees do not neglect the truth. So many automobile owners feel that mechanics deceive them, that the clinics, even though they undoubtedly charge high fees, are quite popular. The experts do a thorough job for each client. They explore every part of the engine, body, and brakes. They do all kinds of tests with expensive machines. Best of all, the comprehensive examination takes only about half an hour. With the clinic's report in your hand, no mechanic will be able to defraud you by telling you that you need major repairs when only a small repair is necessary. خب رسیدیم به بخش آخر درس امروز و مطابق معمول 12 تا جمله که میبینید رو باید با کلماتی که در درس یاد گرفتید کامل کنید. خب درس ششم هم به پایان رسید. امیدوارم که در مجموع از این 6 تا درس استفاده کامل رو کرده باشید. دوستان عزیزی که کتاب رو تهیه کردید، دانلود کردید یا خریدید، در کتاب میبینید که بعد از هر 6 درس یک بخش ریویو داره. پس زمانی که این 6 تا درس تموم شد، در واقع بعد از هر 6 درس شما میتونید برای اینکه خودتون رو مورد آزمون قرار بدید، تمرین‌های ریویو رو حل بکنید و ببینید که چقدر این کلمات رو یاد گرفتید و در خاطرتون مونده. Till next session, take good care of you and goodbye.